ایسا شاه جلال باشد کوه بی زوال. شلوم دوستای عزیز، برادرها و خواهرها، امیدوار هستم خوب و خوش و سرحال باشین. از محبت و فیض خداوند بهره مند بودن. نعمات و برکات خداوند همیشه در زندگی شما سرازیر شود. دوستای عزیز، امروز بازم خوشحال هستم که از طریق تلویزیون اینترنتی مسیحیان افغان یک بار دیگر در خدمت شما ایزا قرار دارم و از طریق برنامه یک موضوع جدید را از کتاب مقدس با شما شریک می سازم تا باشه که تعالیم کتاب مقدس که ما از طریق برنامه های تلویزیون اینترنتی مسیحیان افغان همه وقت شریک می سازیم یا اونا را با شما در جریان میگذاریم باعث برکت برای همه ما و شما شود، کمک کنه ما را تا در ایمان مسیحی ما رشد بکنیم و کسایی که معلومات ضرورت داشته باشه درباره عیسی مسیح و مسیحیت، اونا معلومات قابل باور و معلومات درست را حاصل بکنن. دوستان عزیز، موضوعی که امروز ما میخوایم با شما شریک بسازم البته از کتاب مقدس موضوعی است که بسیار مهم و ما و شما میفهمیم که در دنیا تمام مردم دنیا به دنبال رستگاری اخروی هستند و موضوع برنامه امروز ما هم است که مسیحیت ضمانت کامل رستگاری اخروی را به ما اهدا می کند. یعنی مسیحیت بر ما ضمانت میده که ما رستگاری کامل اخروی می داشته باشیم، یا وقتی ما به مسیحیت روی میاریم و خداوند ما یسوع مسیح را قبول میکنیم و به او ایمان میاریم، در حقیقت ما میایم و از رستگاری اخروی را، رستگاری کامل اخروی را از یسوع مسیح خدای زنده ما در حاصل میکنیم. یعنی یک هدیه است، یک تحفه است که به ما اهدا میشه از طرف یسوع مسیح خدای زنده و خدای قادر متعال. دوستان عزیز، ما شما میفهمیم که در دنیا مردم به دنبال ازی هستند که چگونه به او رستگاری کامل اخروی برسند، یا اگر بگوییم به شکل سادهش که مردم به دنبال ازی هستند که چطور میتونن اونا مثلا از او عذاب آخرت نجات پیدا کنن، یا ای که ما اسمش دوزخ میگذاریم که یعنی به دوزخ نرن و زندگی ابدی را حاصل بکنن و رستگار شوند در بهشت به نزد خداوند در حضور خداوند باشند. منظور ما از این درس و از این موضوعی است که ما میخواهیم برای همه مسیحی ها یک بار دیگه از طریق امی درس میخوایم برشان اطمینان بدیم که کتاب مقدس و مسیحیت و یسوع مسیح خدای زنده و خدای حقیقی ما شما نجات دهنده ما به ما ضمانت کامل رستگاری اخروی را داده و یک هدیه است که برای ما اهدا شده از جانب یسوع مسیح و ما کاملا آخرت ما تضمین شده و ما رستگاری اخروی را از مسیح حاصل کردیم. و کسایی که هنوز مسیح نشدن میخوایم به اونا از طریق از این درس بگویم که عیسی مسیح یا یسوع مسیح خدای زنده، خدای حقیقی، خدای متعال، خدای قدوس و نجات دهنده ما برای ما این وعده را دادد که هر که به یسوع مسیح یعنی به خدای زنده ایمان بیاره او رستگاری اخروی را از مسیح حاصل میکنه و این برش به مثل یک هدیه داده میشه. دوستان عزیز، در دنیا مردم به ادیان مختلف و مذاهب مختلف روی میارن و بسیار کارهای زیاد را، کارهای حتی ثقیل را، کارهای سخت را تحت عنوان عبادت و پیروی و توسل و غیره انجام میدن تا از او طریق اینا بتانن به خدا برسن، یعنی به رستگاری کامل اخروی برسن. ولی باز هم برشان همه چیز نامعلوم است و چیز برشان ضمانت نشده، وعده برشان داده نشده. ولی راه حلی است که ما به خدای حقیقی، به خدایی که واقعا وجود داره، خدایی که اسم از حقیقت است، خدای زنده، خدای محبت بیاییم ایمان بیاریم. وقتی ما به این خدای محبت، به این خدای بخشاینده، به این خدای مهربان، به خدای فیض که یسوع مسیح از ایمان میاریم، عیسی مسیح یا یسوع مسیح بر ما امور رستگاری کامل اخروی را اهدا میکنه، یعنی هدیه میده، برای ما تحفه میده و این را ما دریافت میکنیم و ما ضمانت کامل را می داشته باشیم که در آخرت با هیچ گونه قضاوت، با هیچ گونه مثلا جزا و سزای روبرو نمیشیم، بلکه ما در امان می باشیم، با هیچ گونه محکومیت ما روبرو نمیشیم و در امان می باشیم و رستگار می باشیم، در حضور خداوند زندگی ابدی را سپری می کنیم
و به گفته مردم عوام به بهشت میریم. خب دوستان عزیز، حرفایی را که من میذارم از خود من نیست، بلکه از کتاب مقدس است و این ضمانت کامل در کتاب مقدس وجود داره و شما میتونید که تمامی حرفای مرا از طریق آیاتی که میخوانم از کتاب مقدس حالا میتونید همیشه شما ببینین که و بشنوین که اینا تایید شده و شما میتونید اطمینان کامل داشته باشین. دوستان عزیز، یک چیزی را من میخوایم از امی فعلا ادعا بکنم و او است که در دنیا هیچ دین و هیچ مذهب امی فعلا و همی الان برای هیچ کسی گفته نمیتونه برای پیروان خود، هیچ دین و هیچ مذهب که اگر شما به ما ایمان داشته باشین یا به این دین یا به این مذهب، شما در آخرت به رستگاری کامل میرسین، از این عالم ضمانت میکنم. یعنی شما با هیچ نوع قضاوت و محکومیت روبرو نمیشین. هیچ دین مذهب ای را گفته نمیتونه. همشان میگه در روز آخرت باز در روز قضاوت صورت میگیره و در روز باز دیده میشه و بعضی کسا شاید مثل اسلام میگن بعد دوزخ برن و بعد باز نجات پیدا کنن و شفاعتشان شوه و برن به جنت. و حتی کسایی را که میگن به جنت میرن باید یک کس شفاعت اونا را بکنه و اعمالشان وزن شه و غیره و غیره. ولی در مسیحیت کسی ضمانت به طور کامل وجود داره، چرا که خداوند صحبت میکنه. اینجا دیگه گفته یک چند نفر دروغگویی نیست که آمدن به نام خدا، به نام پیغمبر، به نام غیره و غیره آمدن مردم را فریب دادن. در اینجا خدای زنده و حقیقی صحبت میکنه و می خدای زنده و حقیقی میگن که خدای رازگو و امین و حق است. این میگه بر همگی میگه که اگر شما به ما که اسم ما یسوع مسیح ایمان داشته باشید، ما شما را نجات ابدی میدم، ما شما را رستگار میسازم، رستگاری اخروی و رستگاری کامل نصیب شما میگردان میره به شما، ما اهدا میکنیم، یعنی هدیه میتم، تحفه میتم. و این ضمانت تنها در مسیحیت وجود داره. میگم این لحظه برات میتیم، یعنی از این لحظه دیگه تو تشویش آخرت را نداری، از این لحظه تو میدانی و درک کردی و باور داری و همچنان مطمئن هستی که در آخرت ما به رستگاری کامل رسیدیم، چرا که خداوند این وعده را با ما کرده. خب دوستان عزیز، بیاین که از کتاب مقدس بخوانیم و ببینیم که آیا واقعا و یقینا این حرفای کلام خداوند است و همچنین یک وعده در کتاب مقدس وجود داره یا نداره. من از کتاب مقدس بر شما میخوانم. البته این کتاب مقدس هست که کتاب مقدس ترجمه تفسیری و در اینجا من بر شما میخوانم. خب اگر ما از یوحنا بخوانیم، از کتاب یوحنا فصل 6 و آیه 47، یوحنا فصل 6 آیه 47 در اینجا میگه این حقیقت بزرگی است که به شما میگویم. کی را میگه؟ خود خداوند یسوع مسیح را میفرماید. این حقیقت بزرگی است که به شما میگویم که هر که به من ایمان بیاورد، یسوع مسیح خدای زنده و حقیقی و عیسی مسیح که مسلمان ها میگن، میگه به من ایمان آورد، از همان لحظه، از همون لحظه که ایمان میاره، زندگی جاوید دارد. زندگی جاوید، زندگی ابدی یعنی بهشت را میگیره و به او رستگاری کامل اخروی میرسه. زندگی جاوید، زندگی که هرگز از دست نمیده. این زندگی است که حتی بدن خدا وقتی ما از دست میدیم، روح ما در نزد خداوند است و روح ما در نزد خدا میباشه. اگر روزی که یسوع مسیح خدای زنده بر میگرده و قضاوت را آغاز میکنه، جسم ما بدن تازه میگیره و مورد قضاوت قرار نمیگیره، مورد محکومیت قرار نمیگیره، بلکه با یسوع مسیح خدای زنده و حقیقی در تخت داوریش می نشینه و این نجات یافته و زندگی ابدی رو داره. بر ابد او زندگی ابدی و رستگاری کامل و اخروی را از یسوع مسیح هدیه دریافت کرده. خب یک آیه بود دوستان عزیز. و همچنان اگر ما رومیان فصل 10 را بخوانیم، در اینجا باز هم یسوع مسیح از طریق یکی از رسولای خود در کتاب مقدس میفرماید. فصل 10 رومیان و ما میخوانیم آیه 13 میگه پس خداوند هر کس را که به او پناه ببرد، خداوند هر کس را که به او پناه ببرد، چه وقت امروز چی میکنه؟ نجات خواهد داد. نجات میده. چه وقت؟ امروز نجات میده دوستان عزیز. پس خداوند هر کی که به او پناه ببرد را نجات خواهد داد.
نجات میده. امروز برش نجات را خداوند فراهم میسازه، راهش البته فراهم ساخته، او را نصیب از او میگردانه و او را نجات میده. و این نجات یافته. نجات از چی؟ نجات از گناه، نجات از عواقب گناه، نجات از محکومیت گناه، نجات از قضاوت گناه و نجات از دوزخ. و این شخص نجات یافته زندگی ابدی از خداوند دریافت میکنه و این فرزند روحانی خداوند است و برستگاری کامل اخروی از جانب خداوند ای رسیده و کمک خدا. پس یک آیه بسیار مهم بود که دوستان همراه شما خواندم. و همچنان اگر ما در امی فصل 10 رومیان آیه 9 بخوانیم، میگه در واقع اگر انسان با زبان خود نزد دیگران اقرار کند، چی بگوید انسان؟ که یسوع مسیح خداوند اوست و در قلب خود نیز ایمان داشته باشد که خدا او را پس از مرگ زنده کرد، نجات خواهد یافت. زیرا با وسیله ایمان قلبی است که شخص رضایت خدا را حاصل می کند و بعد هنگامی که در برابر دیگران ایمان خود را به زبان می آورد، نجات خود را تایید می نماید. پس امروز اگر کسی به زبان خود میگه که یسوع مسیح یا عیسی مسیح خدای زنده و خدای حقیقی ما هست، این شخص میگه نجات پیدا کرده و نجات یافته، برستگاری کامل رسیده، رستگار شده و در آخرت هیچ گونه قضاوت و محکومیت منتظر از این نیست، در انتظار از این نیستی. کاملا نجات پیدا کرده و از هر گونه قضاوت و محکومیت در آخرت و در دنیا این نجات پیدا کرده. این شخص کاملا مورد پذیرش خداوند قرار گرفته، در آغوش روحانی خداوند به سر میبره و یک روز باز به طور عملی با یک بدن جدید زندگی ابدی در حضور خداوند سپری میکنه و در روز آخرت این خودش در تخت داوری خداوند در کنار خداوند قرار می داشته باشه. البته خداوند جسم نداره، یعنی در جای خدا حضور داره یا قرار می داشته باشه و کسایی که ایمان نیاوردن به یسوع مسیح خدای زنده امروز در این دنیا و از امتحان اینا پیروز بیرون نشدن، اونا را باز در روی مورد محکومیت و قضاوت قرار میده. پس ببینید دوستا عزیز که رستگاری کامل اخروی ربط داره به خود انسان، که انسان امروز تصمیم بگیره که به خدای زنده، به خدای حقیقی، به خدایی که واقعا خداست ایمان بیارن، خدای قادر متعال، خدای قدوس، به او بیاین ایمان بیارن. امروز باید انسانایی تصمیم را بگیرن و این تصمیم خود انسان است که امروز باید او را بگیره دوستا عزیز و ایمان بیاره و نجات پیدا بکنه با واسطه فیض خداوند و واسطه ایمانش و ذریعه ایمانش. پس دوستا عزیز این تصمیم را اگر انسان نمیگیره، در حقیقت انسان تصمیم میگیره که به او رستگاری کامل اخروی نرسه، نجات پیدا نکنه، از محکومیت و قضاوت آخرت نجات پیدا نکنه. پس این شخص خودش میای خود را محکوم میسازه به دوزخ، محکوم میسازه به قضاوت و محکومیت و به سزا و جزا و مجازاتی که وجود داره. از دوستای امروز بیاین که تصمیم بگیریم و به خدای زنده و حقیقی عیسی مسیح ایمان بیاریم. چرا ما باید روی بیاریم برای چیزایی که همش دروغ است، همش بی معناست؟ مثلا چرا ما روی بیاریم به الله؟ الله یک موجود تخیلی است، یک بت بود که اعراب بود میپرستیدن و پدر محمد که کافر بود اسمش عبدالله بود، کاکایش که کافر بود به گفته مسلمان ها اسمش عبیدالله بود و اونا الله را که یک بت بود میپرستیدن که همون بت تشبیه بود از خدای مهتاب. و همچنان حتی در قرآن هم گفته که اعراب به این فکر بودن، قبیله بنی قریش، که الله 3 دختر داره. متوجه هستین؟ پس الله یک خدای تخیلی بود، یک بت بود که توسط اعراب و خصوصا قبیله بنی قریش پرستیده میشد. و بعدا محمد آمد امو الله را از شکل بت بودنش در آورد و گفت اینمی امو خدای زنده و حقیقی است که هیچ امکان نداره. یعنی ما نمیتونیم خدا را خدا بسازیم یا یک بت را بیاریم خدا بسازیم، بلکه خداوند خودش خداوند است و خودش حقانیت خود را ثابت میسازه. دیگه نمیشه که محمد به بت پدر خود را که الله بود باید به نام خدا به ما معرفی بگیره. پس چرا ما به الله ایمان بیاریم یا به چیزهای دیگه که در دنیا وجود داره به اونها چرا ایمان بیاریم؟ بیاین به خدای زنده و حقیقی و خدایی که واقعا وجود داره و خدایی که هست و خدای قادر متعال و خدای قدوس که میگه ما پدر روحانی شماستم، شما میتونین با من رابطه مستقیم داشته باشین و از طریق رابطه مستقیم شما میتونین که به من نزدیک شوین. اینمی خدایی که فیض در فیضش یعنی بخشش برای ما باز است و این در را به واسطه قربانی برای صلیب باز کرده. به نزد از این خدا بیاییم و ایمان بیاریم تا رستگار شیم. پس تصمیم به دست خود ما و شما دوستا عزیز. همین رقم اگر باز ما و شما از رومیان فصل 10 بخوانیم دوستا عزیز، رومیان فصل 10 آیه 28 و 29 اگر ما و شما بخوانیم
و بیاین از فصل 8 رومیان بخونیم دوستان عزیز، بعد میریم به طرف فصل 10 تا همه چیز روشه. خب و در اینجا گفته میشه و ما میدانیم که خدا همه چیز را برای خیریت کسانی به کار میبرد که او را دوست دارند، یعنی خدا را و فرا خواندشتند تا خواست خدا را انجام دهند. خب در اینجا میگه زیرا خدا که از ابتدا میتونست که چه کسانی به سوی او خواهند آمد، چنین اراده فرمود که اینان به شباهت فرزندش درآیند تا مسیح فرزند ارشد باشد و آنان برادرانو. پس هنگامی که ما را برگزید، ما را به نزد خود فرا خواند و چون به حضور او آمده ما را بیگناه به حساب آورد و وعده داد که ما را در شکوه و جلال خود شریک ساخته است. یعنی خدا میگه می کسایی که تصمیم دارن که بیان به خدای زنده و حقیقی ایمان بیارن، خداوند راه نجات را بر از اینا باز کرده، اینا را صدا میزنه و اینا وقتی ایمان میاره خدا اینا را میبخشه، اینا را مقدس میسازه روز به روز به مثل مسیح و اینا را در جلال خود شریک ساخته. یعنی اشخاص هستن کاملا ضمانت نجات را، ضمانت رستگاری اخروی را دارن، اشخاص هستن کاملا ضمانت در حضور خداوند بودن یا بهشت دارن، هیچ مشکل اینا ندارن. و همین رقم اگر ما فصل 10 را بخوانیم، 10 و آیه خب فصل ببخشین اگر ما بریم از یوحنا ببخشین دوستان، یوحنا فصل 10 را بخوانیم، رومیان فصل 10 بود، یوحنا فصل 10 را بخوانیم دوستان عزیز. ما در اینجا بازم خداوند بر ما میگه، یوحنا فصل 10 میگه آیه 37 میگه اگر معجزه نمیکنم به من ایمان نیاورید، ولی اگر میکنم و باز نمیتونید به خود من ایمان بیاورید، لااقل به معجزاتم ایمان آورید تا بدانید که پدر در وجود من است و من در وجود او هستم. پس دوستای عزیز، عیسی مسیح میگه که شما که به جستجوی خداوند هستین، من اون خدا هستم. اگر به من شما باور نمیکنین، یسوع مسیح میگه من معجزه میکنم که با واسطه معجزات من شما بیاین به من ایمان بیارین. یعنی خداوند با واسطه معجزاتی که انجام داد در وقت برای قوم بنی اسرائیل نشان داد که واقعا خداوند است. و امروز هم خداوند برای ما میگه اگر شما ایمان نمیارین پس به معجزات من ایمان بیارین و این معجزات من نشان میده که من اون خدایی هستم که شما به دنبالش هستین، من اون پدر آسمانی هستم که شما به دنبالش هستین. متوجه هستین دوستان عزیز؟ پس عیسی مسیح برای ما گفته که او همون خدایی است که واقعا خدای حقیقی و زنده و اگر ما با او ایمان بریم ما رستگار میشیم و نجات چی میکنیم؟ پیدا میکنیم. خب دوستان عزیز، و این نجاتی که برای ما عیسی مسیح میده، نجاتی که ما در عیسی مسیح داریم و این نجاتی که عیسی مسیح برای ما هدیه داده، تحفه داده، اهدا کرده، این نجات است که هیچ کسی و هیچ چیز از ما گرفته نمیتونه. مسئله اولی بود دوستان عزیز که این نجات را ما میتونیم تنها در نام یسوع مسیح خدای زنده و حقیقی با ایمان آوردن به او واسطه فیضش دریافت بکنیم. مسئله دومی که از دوستان عزیز در اینجا است که این نجات برای ما زندگی ابدی یا رستگاری اخروی را اهدا میکنه، هدیه میده، تحفه میده. و مسئله سومی است که هیچ کسی نجات را از ما گرفته نمیتونه. تو نمیشه که فردا روز یک کار کردی کسی بگه که او نجات از دست دادی. تو نمیشه که تو فردا روز دو دوستای عزیز فرض مثال یک کسی بگه که او تو مثلا تو نجات نداری. هیچ کسی هیچ چیز نجات ما را از ما گرفته نمیتونه مگر از اینکه ما خود ما منکر شیم و از عیسی مسیح ما کاملا عیسی مسیح یا یسوع مسیح خدای زنده و حقیقی را ما رد بکنیم. و این مسئله را هم ما و شما در رومیان فصل 10 میخوانیم که پیشتر ما گفتم که از این آیات هم میخوانیم و از فصل 8 خوانده بودیم. و در اینجا ببخشید فصل 8 رومیان است، فصل 10 نیست. در اینجا میگه که زیرا من فصل 8 رومیان آیه 38 تا به آیه آخر، زیرا من یقین میدانم که هیچ چیز نمیتواند محبت مسیح را از ما باز دارد، نه مرگ، نه زندگی، نه فرشتگان و نه قدرت‌های جهنم هیچ یک قدرت چنین کار را ندارند. حوادث امروز و نگرانی‌های فردا نیز قادر نیستند خلل در این محبت وارد کنند. در اوج آسمان و در عمق اقیانوس‌ها هیچ موجودی نمیتواند ما را از محبت خدا که در مرگ فداکارانه خداوند ما عیسی مسیح آشکار شده
محروم سازد. هیچ چیز نمیتونه که نجات را، رستگاری را از ما بگیره. ضمانت کامل داریم، کاملا ضمانت کامل در مسیحیت ما داریم که یسوع مسیح خدای زنده و حقیقی ما را نجات داده. ما نجات داریم و این نجات را خواهیم داشت و این در این نجات ما زندگی میکنیم. ما کاملا رستگار شدیم. نه در این دنیا مورد محکومیت و قضاوت خدا قرار میگیریم و نه در اون دنیا مورد محکومیت و قضاوت خدا قرار میگیریم، چرا خدا با واسطه فیض خود این راه را بر ما چی کرده؟ باز کرده. پس دوستان عزیز، در اینجا ما شما از کلام خدا امروز خواندیم و گفتیم که مسیحیت ضمانت کامل امور رستگاری اخروی را به ما اهدا میکنه یا هدیه میده و این ضمانت کامل در مسیحیت وجود داره و با ضمانت کامل به واسطه خداوند ما یسوع مسیح ما میتونیم رستگاری کامل را به واسطه فیضش و به ذریعه ایمان ما دریافت بکنیم. پس دوستان عزیز، اگر واقعا شما در فکر از این هستین که آخرت وجود داره، اگر شما واقعا در فکر از این هستین که در آخرت مورد قضاوت و محکومیت قرار نگیرین و اگر شما واقعا خواهان از هستین که در حضور خدا یک زندگی مقدس ابدی و روحانی را سپری بکنین و اگر شما در فکر از این هستین که واقعا در او آخرت رستگار شوین، پس بیاین به کلام خداوند، به کلام خدای حقیقی و راستین باور بکنین، نه به چیزای دروغینی که پیشتر اسم یکی از اونها را گرفتم. بیاین به خدای حقیقی و خدای راستین باور بکنین، با او ایمان بیارین و بر شما ضمانت از زیر واسطه فیض خود و ایمانتان داده که شما نجات پیدا میکنین، رستگار میشین و با شما رستگاری و نجات در نام یسوع مسیح خدای زنده می داشته باشین و در آخرت نه مورد محکومیت و قضاوت قرار میگیرین و نه هم شما به دوزخ میرین، نه هم در اوج شما با مجازات روبرو میشین، بلکه در اوج شما رستگار میشین و در حضور خدای زنده و حقیقی شما چی میکنین؟ میان زندگی ابدی را سپری میکنین و این محکومیت و قضاوت مربوط به کسایی میشه که امروز تصمیم نمیگیرن که به خدای زنده یسوع مسیح ایمان بیارن، یا به خدا در دنیا زندگی میکنن، یا ایست که به خدای غیر و به معنا و به مفهوم و غیر حقیقی و دروغین میرن ایمان میارن. دوستای عزیز، امیدوار هستم که موضوع امروز ما قابل توجه شما قرار گرفته باشه و اگر سوالات داشتین، گفتنیای داشتین، پیامای داشتین، حتما بیاین از طریق‌های مختلف فیسبوک و واتساپ و وایبر و از طریق وبسایت ما و ایمیل ما، از طریق شماره تلفنی که شما در این ویدیو میبینین و غیره و غیره با ما در تماس شوین. من سوالایتان جواب میتم، پیام‌هایتان نشر میکنم و گفتنیایتان هم حتما دربارش بحث میشه. تشکر دوستان عزیز، وقت بسیار خوب و خوش داشته باشید و یک بار دیگه تلویزیون اینترنتی مسیحیان افغان برای شما سال نو را تبریک میگه و ما همیشه در خدمت شما هستیم. این تلویزیون خود شماست. هر خواست و خواهش قابل قبولی که شما داشته باشین ما میتونیم، یعنی اگر پیامایتان باشه، شهادتتان یا گواهیتان باشه، ما میتونیم سوالاتتان باشه، موضوعات مختلف، پیشنهادها و انتقاداتتان از طریق تلویزیون ما در خدمتتان هستیم. تلویزیون خودتان است، از استفاده بکنیم و بیاین با ما در قسمت پیشبرد تلویزیون کمک و همکاری بکنین. در نام پاک خداوند و نجات دهنده ما یسوع مسیح ما این برنامه را به پایان میرسانم و خداوند ما یسوع مسیح همراهتان باشه. وقت خوب و خوش داشته باشین. آمین.